تو این قسمت ما میخوایم همون کاری رو که برای این قسمت انجام دادیم و با استفاده از دستور ESCTS یه منحنی رو به صورت لوپ تو اینجا گذاشتیم، همین کار رو برای این قسمت هم انجام بدیم تا نکته ای رو که برای این حالت هست رو اینجا توضیح بدیم. اجازه بدیم من اول همین الان سریع اون کاری رو که قبلا برای اون قسمت هم انجام داده بودیم، پس من اینا رو میگیرم. حالا این رو هم میتونم الان علامت سوال بزنم، کلیک بکنیم و حالا درگ میکنیم تا یه قوسی رو اینو از این نقطه بکشیم یا از توتر، چون ما اون مقدار رو متغیر گذاشتیم و اون مقدار متغیر رو سیستم از فاصله این دو نقطه، این خطی که داریم الان درگ میکنیم به دست میاره. بعضی مواقع این مسئله هست که حالا فرض کنیم ما اصلا روی 55، پس من این مقدار رو 55 میذارم و فرض کنیم به این صورت ما یه قوس به شکل لوپ رو اینجا گذاشتیم که باز هم الان اینجا میبینید که یه آبجکت از نوع پویلاین هم بر ما اینجا خودش گذاشته. نکته که وجود داره اینه که ما این همون قسمت اولا که این کلوتویدا اضافه است، از ما کلوتویدای اضافه رو اول پاک کنیم. یکی این کلوتوید بود و یکی هم این کلوتوید. مثل قسمت قبل ما میخوایم الان بیایم و بین این قوس دایره و این قوس دایره یه کلوتوید بندازیم. منتها این دفعه این کلوتوید در واقع این دو تا قوس ما به حالت معکوس هستن که اگه برگردیم روی منحنی ها، این نوع منحنی که با نام ESCRC و تو اینجا ابزارش اینه، منحنی هست که در واقع برای ترسیم این قوس هایی که قوس های معکوسی هست که حالا یک کلوتوید مرکب بینشون نشسته. اینجا باز اگه شما دو تا آبجکت خط بگیرید، این مجموعه 5 رو میتونید ترسیم کنید مثل اینها، و اگر هم دو تا آبجکت دایره فقط بگیرید انتخاب کنید، میتونید در واقع سیستم اینا رو به عنوان دو قوس معکوس میبینه و میتونه این کلوتوید بینشون رو طراحی کنه. پس تو اینجا تو دفعه در واقع تو این قسمت قبل خاطرتون باشه زمانی که دو تا قوس دایره ما هم جهتن مثل اینجا، یعنی مرکزشون به یه سمته، ما از دستور ESCOI استفاده کردیم تو حالتی که مثل این حالت که شما میبینید این آرک و این آرک، همچنین این آرک و این آرک، اینا به صورت معکوس هستن. باید از دستور ESCRC استفاده کنیم. اینی که کلید دیزاین رو میزنیم، حالا اینجا این رو انتخاب میکنیم، این آبجکت هم انتخاب میکنیم، دکمه سمت راست ماوس رو برای خاتمه انتخاب یا سلکشن میزنیم، کلیک که بکنیم همین الان مشخصه که توی شکلمون الان یه پولیلاین اونجا گذاشته و یه کلوتوید. یه کلیک دیگه هم میکنیم، این یه اسمی هم میخواد، اون اسمو فعلا صرف نظر میکنیم چون خودش اسمی گذاشته. این شد اون کلوتوید مرکبی که در واقع در این نقطه به این قوسمون مماس شده و شعاع این قوسه که حالا میتونیم اینم اینجا نگاه کنیم که الان خود این آبجکت دایرمون شعاعش 700 و این آبجکت دایرمون شعاعش 80 و این کلوتویدمون هم الان نگاه کنیم و انتخاب کنیم، شعاع خود انتهایش 80 و استارت ردیوسش هم 700 همونطور که بود. اینجا باید اینو تریم کنیم، پس یه لاین میکشیم از این نقطه به اینجا و تریم میکنیم نسبت به این دو خط این آبجکت دایره رو و ایریز میکنیم پریویوس رو. این مال این قسمت شد. حالا همین کار رو برای اینجا انجام میدیم. باز دوباره دستور ESCRC رو کار میکنیم، کلیک میکنیم. الان دقت کنین، حالا من یه ذره شکل اصلا بازتر بکنم که ببینید اینجا رو. یه ذره کوچیک‌ترش کنم. ببینید کلوتویدی الان کار شده ولی این کلوتوید رو برعکس کار کرده، یعنی به صورت میرور، چون به هر حال این قوس دایره و این قوس دو تا کلوتوید میتونه روش بشینه که این الان به صورت برعکس کار کرده. تو اینجور مواقع خب همین آپشن ها اینجا هم هست. شما کلید F12 رو که بزنین
حالا میبینین که جهتش عوض شده، به این سمت گذاشته شده. این الان کلوتوید درسته. اینجا باز دوباره ما این آبجکت دایرمون رو فقط باید تریم کنیم. پس یه لاین ترسیم میکنم از اینجا به اینجا و به اینجا، تریم میکنم، این دوتا رو میگیرم به عنوان در واقع تریمین باندری و این آبجکت دایره رو انتخاب میکنیم و ایریز میکنم پریویوس. پس نکته‌ای که اینجا می‌خواستیم بگیم استفاده از منحنی ESC-RC. بقیه کارها دیگه مثل کارهای قسمت قبل از بابت یکی کردن این پایلاینا که توضیحاتش توی قسمت قبل داده شد. مسیر رو تصحیحات مربوطش رو انجام دادیم، تبدیلش کردیم به یه پایلاین مثل همون کارهایی که تو قسمت قبل کردیم. حالا یه فقط extract profile and sections هم میکنیم. این دفعه چون نام این پایلاین رو لوپ 2 گذاشتیم، در امتداد لوپ 2 تحت روت آیدی شماره 2 هم ذخیره بشه. نقطه شروع هم end point همین نقطه تعیین میکنیم و اینجا هم از برنامه میخوایم که اطلاعاتش رو اونجا برام بذاره. این هم در واقع مربوط به این آبجکت ها و کیلومتر گذاری و هکتومتر گذاری و تمام آی پی ها و مسیرها و مشخصات. حالا این آیکون رو هم اول از همه میتونیم بذاریم بغل یکی آیکون ها. و اون مشخصات قدس رو هم اینا رو از اینجا منتقل کنیم به این قسمت. خب اینا رو میذارم مرتبش کردیم. ببندم، من فعلا ما با این کاری نداریم. پس این الان یه ذره اینا رو جاشون بیاریم این و این الان پس یه دونه حالتی از یه قوس به شکل لوپ با استفاده از دستور ESC TS همراه با دستور ESC RC بود که برای در واقع طراحی این کلوتوید مرکبیه که از این قوس‌های اصلی شروع میشن. این خطا رو هم بعدا میتونیم پاک کنیم، خطای غیر لازمیه. همین کار رو برای این یکی چپ دریا و لوپ ها و برای احیانا رمپایی هم که میخوایم طراحی کنیم میتونیم انجام بدیم. مشخصات تمام این قوس‌ها و کلوتویدام که توی اینجا توی این باکس های اومده، شعاع start reduce SR، شعاع خود قوس در واقع انتهایی کلوتوید و بقیه پارامترها. توجه کنید که اگر شما بخواید همین قوس رو حالا توی نرم افزار هر کدوم از نرم افزارهای CSDP ترسیم بکنید، در واقع چون یکی از ویژگی‌های اون نرم افزارها نحوه ترسیم پلان مسیر به طور اتوماتیکه با اون مورد اتوماتیک پلان توی در واقع مود پلان تو نرم افزار مپ. حالا البته میتونید شما اکسپورت بکنید این آبجکت ها رو، در واقع این قوس ها و اینها رو انتقال بدین، اما خب برای اینکه اون نرم افزار کیلومتر گذاری خاص خودش رو انجام میده، بهترین کار اینه که شما یه فایلی به صورت همون فایل ورودی لازم برای اتوماتیک پلان ترسیم کنین که خود نرم افزار CSD مپ این فایل رو بهتون میده. یعنی شما کافی الان برید تو این تولز، تو قسمت اینکوئری و مورد روت آی پی رو بزنید و برای مثال این پایلان رو انتخاب کنید. اگه الان این قسمت تکست باکس رو این پایین باز کنید، من اینم یه بار بزنم که اصلا این دیگه برون. اگه دقت کنید، من مثلا اینم پاک میکنم و یه بار دیگه من دستور همین منوی تولز قسمت اینکوئری و مورد روت آی پی رو میزنم. این اطلاعاتی که الان میبینیم براتون نوشته شده در دو قسمت، اطلاعات مربوط به این مسیره، یعنی اتوماتیک پلان این مسیره که شما میتونید همین رو الان در واقع اینجوری
انتخاب کنید با دستور کنترل اینسرت. یادتون باشه کنترل سی نمیتونید بزنید چون کنترل سی شورتکات کپیه توی نرم افزار CSD مپ، ولی کنترل اینسرت میتونید بزنید و حالا میتونید برای مثال توی نوتپد و پست کنید همینو. علت اینکه دو سری هم نوشته شده به خاطر اینکه این بالایی قسمت حالتیه که با R و A ترسیم میکنه، این قسمت حالت R و LS که البته اینجا چون اکثر قوس‌ها مرکب هستن، کلتوری مرکب هستن، همشون با کاراکتر C مشخص شدن و در واقع کلتوید ساده اینجا وجود نداره. وگرنه شما میدید که این قسمت بالا شعاع و پارامتره، این قسمت پایین شعاع و طول کلتوید. یه سیوی هم اینجا میکنیم. این پس نحوه ترسیم بود با توجه به دستور ESCTS و حالا دستورات دیگه از این نوع برای منحنی‌های ESC روی لبه هایی که اون لبه ها به صورت آرک هستن، قوس دایره.